دیگه کار تموم ایران، بهتر تسلیم ما شی و خاکت رو به ما بدی. راست میگه ایران، البته ایران نه، اسرائیل، چون امروز اونجا رو من به اسرائیل تبدیل میکنم. شما فکر میکنین من تنهام؟ نه خیر، روسیه پشت منه. الان صدا میکنم تا با هم شما رو بکشیم. کدوم روسیه؟ منظورت اونیه که جلوت ایستاده؟ روسیه داداش، تو اومدی؟ آره اومدم، اما ایران باید اینو بهت بگم که متاسفم تسلیم ما شو. چی داری میگی روسیه؟ چه تسلیمی؟ ببین ابله، اینو یک بار بفهم، من در طول تاریخ هیچ وقت دوست تو نبودم و نخواهم بود، اما تو همیشه مثل ابله ها منو دوست خودت دونستی و به هم اعتماد کردی، اما منم همیشه از پشت بهت خنجر زدم، چون من به دنبال منافع خودمم. امروز هم منافع من تویی. نه، این درست نیست، این درست نیست. من دارم خواب میبینم. نه، آه سرم داره میترکه. امروز هیچ کس از این اتاق زنده بیرون نخواهد رفت.